سلام و درود خدمت دوستان عزیز. امیدوارم که حالتون خوب باشه. عرفان اصل نژاد هستم و با دوره آموزش مهارت چارتخوانی یا همون پرایس اکشن در خدمت شما دوستان عزیز هستم. قبل از شروع هر چیزی یک توضیح راجع به اون راهی که میخوایم با هم دیگه بریم، اون اهدافی رو که با هم دیگه میخوایم بهش برسیم خدمتتون عرض کنم. اول که تبریک میگم خدمت دوستانی که این دوره رو تهیه کردن، چون همونطور که توی سایت خدمتتون عرض کردم براتون نوشته بودم این دوره مخصوص کسایی هست که دیگه چارت رو زیر و بالا کردن، استراتژی رو میدونن چیه، اما الان میخوان تمام سود بازار رو بگیرن. الان میخوان دل نمودار رو بیارن بیرون و بتونن با تمام مولتی تایم ها کار کنن. پس میتونم بگم فوق‌العاده ترین دوره‌ای هستش که برای شما میتونه کاربردی باشه. از طرفی که ما پرایس اکشنمون چند دسته هست. پرایس اکشن کلاسیک داریم، بعد از اون پرایس اکشن ما یه خورده حرفه‌ای تر شده پرایس اکشن نئو، بعد از اون تلفیق این دو و همچنین به دست آوردن استراتژی هایی بر بستر این که استراتژی منطق های کومویی برای ما محسوب میشه فرضاً یکی از استراتژی هاش. خب هر کدوم دوره های متفاوت خودش رو داره، اما ما مجموعه سهن توی این دوره برای شما اومدیم کلیت رو در نظر گرفتیم به طوری که تمام این پرایس اکشن کلاسیک، نئو و همونطور که میدونید توی پرایس اکشن ما از اندیکاتورها و اسیلاتورها استفاده نمی کنیم. ما میخوایم چارت رو زیرنویس کنیم، ما میخوایم در بطن نمودار وارد بشیم. پس ما فقط توی این دوره ایچیموکو که اندیکاتور خیلی خوبی هست و آموزش میدیم که بتونیم استراتژی بر بستر پرایس هم تدریس کنیم. یعنی یک مجموعه فوق‌العاده کامل از پرایس اکشن رو در اختیار شما دوستان عزیز قرار خواهیم داد. این صحبت من باب اطمینان خاطر شما دوستان بود. پرایس اکشن مهارت چارتخوانیه. آقای البروکس بزرگترین معامله‌گر پرایس اکشن بود. ما توی این دوره میخوایم به آموزش پرایس اکشن به صورت جامع بپردازیم و شما رو تبدیل کنیم. هدف من تبدیل کردن شما به یک معامله‌گره. حالا الان با هم دیگه تفاوت‌های تحلیلگر و معامله‌گر رو با هم بررسی می‌کنیم. هدف ما تبدیل کردن شما به یک معامله‌گر فوق‌العاده است. دوستانی که توی دوره‌های قبل ما بودن برآیند معاملاتیشون زمین تا آسمون تفاوت کرده. فرضاً اگر معاملات رو از هر 10 معامله 6 معامله به سود می نشست، الان از هر 10 معامله عمدتاً 10 معامله کمش 9 معامله براشون به سود میشینه. چرا؟ چون توی این دوره ما داریم سرعت رو بالا میاریم، عملکرد و بازده رو هم بیشتر میکنیم و این فوق‌العاده است. حالا بهتره که کم کم شروع کنیم دیگه، یه جورایی وقتمون رو بیشتر بذاریم روی بحث‌های تخصصی. هرچند که توی این بخش اول میخوایم راجع به کلیت بازار با هم دیگه صحبت کنیم که یک سری آشنایی‌ها داشته باشیم. بالاخره شما هم میخورده با صدای
من اونس بگیرید، بتونید ارتباط برقرار کنید، یه خورده راجع به این موضوع کلیت بازار با هم دیگه صحبت کنیم. اول شروع ویدیو من گفتم که موقع معرفی خودم گفتم که تحلیلگر، معامله‌گر و مدرس. اینجا میخوام یک گزینه دیگه هم اضافه کنم. این معنیت نیست، فقط میخوام تفاوت‌های این واژه‌ها رو به شما بگم. محقق بودن هست. میخوام بهتون بگم شما توی بازار میتونید تحلیلگر باشید، معامله‌گر باشید یا حتی محقق. و توی این دوره میخوایم بهتون بگیم آقا محقق بودن، توی بطن چارت رفتن، زیر و بالا کردن همه چی. ببینید بازی با تایم فریم ها که شاید توی خیلی از استراتژی ها جواب نمیده. خوندن زبان نمودار، تمام اینها محقق بودن یک امتیازه. میخوایم تفاوت تحلیلگر و معامله‌گر رو بگیم و همچنین بهتون بگم که توی بازار دوستانی که میخوان معامله‌گر حرفه‌ایشن به سود بشینه معاملاتشون، باید محقق هم باشن. دیدید که از واژه امتیاز استفاده میکنم، میگم امتیاز محقق بودن. چرا؟ خب تحلیلگر، حالا صحبت هایی که میشه، کسی هست که یک سری تحلیل ها رو ارائه میده. در مقابل معامله‌گر کسی هست که اون بر مبنای اون تحلیل ها معامله انجام میده یا خودش هم میتونه تحلیلی انجام بده. به دیدگاه بنده معامله‌گر یک پله از تحلیلگر بالاتر و قدرتمندتره. چرا که حاضر اون تحلیلی رو که انجام میده با سرمایه وارد تحلیل شه، درگیر کنه تحلیل رو. اما تحلیلگر، یک معامله‌گر خوب نمیتونه باشه. اما کسی که معامله‌گره حاضره با پول واقعی، با پول فیزیکی شروع به معامله کنه، یک پله که حالا کمه، میتونیم بگیم 100 پله متفاوت از تحلیلگره. چرا؟ یه بحث داریم به اسم درصد اطمینان. ما اگر برای معاملاتمون درصد اطمینان بالایی داشته باشیم، از ریسک بریوارد مطمئن برامون بهتره. شاید تعجب کنید، حالا یه جاهایی این موضوع صدق میکنه، بهتون میگم. پس کسی که سیگنال میده، شما اگر که رفتید، آقا اینو دارم بهتون میگم که اگر یه موقعی رفتید توی یه کانال، رفتید جایی، کسی بهتون سیگنال داد، این تفاوت رو قائل بشید بینش. ببینید سیگنال رو یک تحلیلگر داره بهتون میده یا همون سیگنال رو یک معامله‌گر داره بهتون میده. به سیگنال کسی گوش کنید که معامله‌گره. اگه به شما داره سیگنال میده، خودش هم همراه شما وارد معامله میشه. پس سیگنال کسی رو بگیر که درصد اطمینان بالاتری داشته باشه. برای همینه که دارم بهتون میگم هدف ما توی این دوره تبدیل شما به یک معامله‌گره. ببینید شروع کردم مقدماتو گفتم، الان دارم برمیگردم که حرفامو بهتر بفهمید. گفتم هدفمون اینه که شما رو به یک معامله‌گر تبدیل کنیم. چرا؟ شما میتونی تحلیلگر باشی، میتونی محقق باشی، محقق امتیاز بودنه. اما اگر معامله‌گر باشی، استراتژی بلد باشی، تحقیق کنی، تحلیل کنی، این خیلی قوی تر میتونه عمل کنه. خب یه نگاهی بندازیم به سیر ورود هر فرد به بازار. شما وقتی که یک نفر وارد بازار میشه، ما میگیم یک فرد وقتی که وارد بازار میشه، بعد از یه خورده حالا این ور اون ور کردن و به دست آوردن یک سری از اطلاعات، میتونه تبدیل بشه به یک سرمایه گذار
آگاه. و این سرمایه گذار آگاه با به دست آوردن اطلاعات بیشتر و بالاتر میتونه تبدیل بشه به یک معامله‌گر. برای همین هست که دوستانی که میان برای کلاس ها بهشون میگن که آقا ما عجله داریم برای ورود به بازار، برای تبدیل شدن به معامله‌گر. بهشون میگم ببینید سیر رسیدن شما به این حالت معامله‌گری اینه که شما سرمایه گذاری آگاه رو پشت سر بگذارید. پس شما از جلسات مثلا دوم سوم، حالا تو بحثای مبتدی بازار، کسی که الان نشسته قطعا سر کلاس پرایس اکشن از بازار یه چیزایی میفهمه، الان تکنیکالش قطعا خوبه. برای کسی که تازه میاد میگیم که چی؟ میگیم آقا شما وقتی که اومدی وقتی اومدی 2-3 جلسه گذشت سرمایه گذاری کن، یه مقدار کوچولو سرمایه گذاری کن که خیالت راحت باشه، پولت راکت نیست. بذار دوره تموم شه، بذار مهارت ها رو به دست بیاری، بعد شروع کن به معامله، تبدیل شو به معامله گر. و این هست که تفاوت ها رو به وجود میاره. یک نگاه اگر به تاریخچه معاملاتی خودتون بندازید، کسانی که حالا این ویدیو رو دارن میبینن و تجربه چندین ساله توی بازار دارن، قطعا خیلی چیزا داره توی ذهنشون تداعی میشه. پس بدونید که ما برای گذراندن و رسیدن به هر چیزی یک سری سیر داریم. شما یک فرد هستی، بعد از به دست آوردن یک سری از آگاهی ها تازه به یک سرمایه گذار تبدیل میشی و بعد از به دست آوردن آگاهی های بیشتر، محقق بودن، به معامله گر تبدیل میشی. ببینید ما چیزی که از شما میخوایم، اول که گفتم دوره مناسب کسایی هست که با بازار یه خورده آشنایی دارند، یا کسایی که آقا استراتژی‌های زیادی رو استفاده کردن به سرخوردگی رسیدن، به نتیجه نرسیدن. و من به شما این قول رو میدم که با نوت برداری ریز به ریز تمام این کلاس بتونید به بازدههای خیلی بالایی برسید. قطعا اون نوتی که الان بغل دستتون هست رو و میدونم تمام این صحبتایی که میکنم، حتی این که فرد میشه سرمایه‌گذار آگاه، میشه معامله‌گر، ببینید اینها پایه‌ن، اینها رو یادداشت کنید، اینها رو بدونید، روش فکر کنید. من خودم تمام استراتژی ها رو بررسی کردم، یعنی شما هر استراتژی که به گوشت تا الان خورده یا بعدن به گوشت بخوره، من تمام این استراتژی ها رو امتحان کردم. و این که انقدر با اطمینان دارم به شما میگم که آقا با پرایس اکشن میتونی به نتیجه برسی، بدون که حرفم امتحان شده است، حرفم امتحان خودش رو پس داده. پرایس اکشن زبان بازاره. ما اگر که مثلا ما میریم توی کشور خارجی، آقا زبان اون کشور رو بلد نیستیم. شما وقتی میای توی بازار باید زبان بازار رو بلد باشی. پرایس اکشن زبان بازاره. چرا بهتون میگم زبان بازاره؟ چون پرایس اکشن یعنی پرایس، قیمت، و اکشن، حرکات قیمت. شما با یه نگاه، آقا تحلیل در یک نگاه، شما با یک نگاه بدون استفاده از هیچ ابزاری میتونی شروع کنی به معامله کردن. خب بریم اسلاید بعد با هم دیگه خورده حرفه‌ای‌تر بحث تحلیلگر معامله‌گری که داشتیم میگفتیم و بررسی کنیم. میخوایم با هم دیگه تحلیلگر یا معامله‌گر رو بررسی کنیم. ببینید این صحبت هایی که دارم میکنم ریز به ریز نوت برداری کنید. مطمئن باشید تمام اینها برای ما فوق العاده اهمیت داره، وگرنه توی دوره قرار داده نمیشد. و جلسه اول خارج از اینکه این بحث هایی که داریم میکنیم فوق العاده مهم هستن، بابت آشنایی و انس گرفتن بیشتر با صدای من هم
هستش که دیگه یه راست سری نمیریم سراغ نمودار. بهتره که یه خورده با هم صحبت داشته باشیم. خب تحلیلگر یا معامله‌گر، اومدیم دسته‌بندی کردیم که هر کدوم از اینها چه کارهایی میتونن انجام بدن. تحلیلگر، تحلیل برای اشخاص. آقا میخوام بهتون بگم منبعای درآمدیتون چیه ها، شما چه تحلیلگری چه معامله‌گری هر چیزی، میخوام بهت بگم منبع درآمدی تو این بازار چه جوری میتونه باشه. ذهنتو الان میخوام باز کنم، بس با دقت گوش کن. تحلیلگر، تحلیل برای اشخاص یعنی چی؟ یعنی یک نفر برای در قبال اون تحلیلی که شما انجام میدی بهتون هزینه میپردازه. میگن توی هر کاری که فوق العاده هستی رایگان انجامش نده. پس تحلیل برای اشخاص، اشخاصی هستند که رزومه شما رو میبینن، لذت میبرن از تحلیل شما و بابت تحلیل شما به شما هزینه میدن. پس این خودش میتونه یک منبع درآمدی باشه. فعالیت در بانک ها و مؤسسات. شما وقتی که تحلیلگر قابلی باشی، رزومه های خوبی رو از شما ببینن، شاید باورتون نشه ولی استخدامی شما به نسبت رزومه شما از اون مدرکی که دارید بالاتره. اگر که شما رزومه فوق العاده داشته باشید، اصلا من نمیگم بانک‌های خودمون، نمیگم مؤسسات خودمون، شما روی رزومه قوی تحلیلگریت میتونی حتی اقامت بگیری. یعنی انقدر این برای ما اهمیت داره. شما میتونید درخواست بفرستید توی بانک‌های استخدامشی، توی مؤسسات استخدامشی. پس آقا تلاش کن بشی معامله‌گر، تلاش کن بشی تریدر، تلاش کن قدرتمند چی. اصلا هم چیز سختی نیست، خیلی راحت. میگم غیر از کارهایی که خودت میتونی انجام بدیم، دارم گزینه‌ها رو برات بررسی میکنم. فعالیت توی بانک‌ها و مؤسسات، این باز میتونه منبع درآمدی فوق‌العاده‌ای برات باشه. تحلیل برای کارگزاری‌ها. کارگزاری‌ها فقط داخلی که نیست. کارگزاری‌ها اول که تحلیلگر میخوان، همین داخلی‌ها سبدگردانی‌ها میخوان، بروکرها یا همون کارگزاری‌های فارکس، تمام اینا تحلیلگر دارن. شما رزومه میدی، پس تلاش کن تحلیلگریت خوب باشه. یکی از منابع درآمدی دیگه شما تحلیل برای همین کارگزاری بروکراست. ببینید این که اومدن حالا به طنز ما میگیم آقا عمده مردم ایران اقتصاددان شدن ولی هیچ وقت اینجور موردی واقعا وجود نداره. درسته که حالا یه سری نکات اقتصادی رو متوجه شدن ولی همیشه رو که متوجه نشدن. شما اگر که میخوای حرفه‌ای دیده شی، باید حرفه‌ای برخورد کنی توی معاملاتت، توی هر کاری. و گزینه آخر آموزش تحلیلگری. بریم سراغ معامله‌گر، ببینیم معامله‌گر چه شرایطی داره. معامله‌گر اولین و بهترین نکته رو که داره اینه که آقا معامله برای خودش، جرأت ورود به معامله داره، درصد اطمینان داره. پس معامله‌گر از معامله برای خودش هست که در کسب درآمد میکنه. ببینید شما وقتی که تبدیل به معامله‌گر بشی، حاضر نیستی حتی نیم ساعت از وقتت رو صرف کنی. مثل جریانی که الان پیش اومده، سالیانه به افراد $2000 ارز دولتی میدن که چند صد تومان بیشتر از ارز آزاد تفاوت نداره. الان جلوی در صرافی ها شما رد بشی قلقل است. یه دفعه میبینی یه صف کشیدن آقا 1 کیلومتره. برای چی؟ برای مثلا گرفتن اون $2000 که حالا برن تو بازار آزاد بفروشنش 400-500 هزار تومن گیرشون میاد. الان حتی میرن چادر میزنن اونجا میشینن که برن این دلارا رو بگیرن. اما من
نظرم متفاوته. من میگم آقا شما تا یه جای دنبال پول میدوی، از یه جای به بعد پولی که دنبال شما میفته، پس روی مهارتت کار کن بتونی معامله برای خودت انجام بدی. شما وقتی معامله برای خودت انجام بدی 400 500 هزار تومان حاضر نیستی براش وقت تو یه روز 2 روز بذاری که بخوای به دستش بیاری. ترجیح میدی که پای سیستم بشینی، باد کوله رو بخوری و لذت ببری تا اینکه بخوای بری اونجا و با 1000 تا بدبختی برای 400 500 هزار تا. معامله برای اشخاص، شما همون حالت فرضاً سبدگردانی که خیلی از دوستان در جریان هستن، شما میتونید برای اشخاص معامله انجام بدید به صورت شخصی و از این گزینه هم کسب درآمد کنید. معامله برای مجموعه ها و ارگان ها، همون مجموعه ارگان ها همون مؤسسات و بانک های هستن که توی این قسمت داریم که شما رو استخدام میکنن معامله‌گر. خیلی کلا معامله‌گر بیشتر استخدام میکنن تا تحلیلگر فقط باشه طرف، و چون معاملات لحظه‌ای میخوان. حالا جلوتر که رفتیم راجع به این براتون توضیح میدم. معامله برای مجموعه ارگان ها است که اصلا درآمدهای خیلی فوق‌العاده‌ای داره، پولهای خیلی فوق‌العاده‌ای در اختیار شما قرار میدن و اجازه میدن که شما شروع کنی براشون معامله انجام دادن. این چیزهایی که دارم دوستان براتون اینجا قرار میدم، این راه ها رو خودم رفتم که براتون قرار دادم، نه که همه این راه ها رو، عمده این راه ها رفتم که دارم بهتون میگم و با خیلی از کارگزاریا بروکرا کار کردیم. دوستانی بودن که از کلاس های خودمون الان توی بانک ها دارن فعالیت میکنن. نه من میگم آقا همه رو اصلا بریز دور، میخوای فقط بشینی خودت معامله کنی. خب همین معامله برای خودت میتونی چقدر میتونه از وقتت تلف نشه و بهت کمک کنه. حالا معامله برای مجموعه ها و ارگان ها باز میتونه براتون درآمدزا باشه. و گزینه آخر باز معامله‌گر میتونه آموزش هم بده که واقعا این گزینه آخری، گزینه آموزش، اصلا خیلی حس خوبی داره. با افراد خیلی زیادی، دوستان خیلی زیادی تونستم توی این زمینه پیدا کنم و من واقعا گزینه آموزش رو خیلی دوست دارم، چون توی همین آموزش دادن خودم خیلی چیزها رو یاد گرفتم و همینطور با دوستان خیلی زیاد و خوبی تونستم از طریق آموزش پیدا کنم. خب بریم سراغ صحبت‌های بعدی. ببینید اینجوری بهتون بگم، نتیجه‌ای که میتونم از تجربه به هر حال، یکی از بچه‌های داستان جالبی تعریف میکرد. یکی از دوستانمون یه مغازه‌ای داره، حدوداً حالا 6-7 سال اصطلاحاً چوب خوری کرد که به یه درآمد خیلی خوب برسه. یکی از بچه‌ها اومد گفت که من توی چقدر وقت میتونم مغازه خودم رو مثل تو ارتقا بدم؟ گفت خب 6-7 سال زحمت بکش. و طرف برگشت گفت که نه دیگه، تو تجربیاتی تو در اختیار من میذاری، من یه ساله به اون 6-7 ساله میرسم. پس سعی کنید از تجربه افراد حرفه‌ای توی بازار استفاده کنید. هدف من اینه که توی آخر دوره سعی کنم یک سری از استراتژی هایی که واقعا خودم ازشون دارم نتیجه میگیرم براتون قرار بدم. و نتایجی که توی این بازار گرفتم، برای همین میگم هدف ما تبدیل شدن به معامله گره، چون که افرادی که ترید میکنن، معامله میکنن، خیلی سود بیشتری و ضرر کمتری در مقابل افراد سرمایه گذار دارن. حالا ما درسته خیلی جا صحبت سرمایه گذاری میکنن، ولی واقعا میگم در پوسته پشتی خشن بازار وقتی وارد شما بشی، ترید کردن، معامله کردن خیلی گزینه مناسب تری نسبت به سرمایه گذاری کردن. خب دیگه خیلی صحبت نکنیم. پرایس اکشن، رفتار قیمت. وقتی میفتیم رو صحبت دیگه ما یه خورده عادت بد داریم، ببخشید خیلی صحبت میکنیم تو زمینه‌های دیگه هم. پرایس اکشن زبان بازار یا همون گفتیم مهارت چارت خوانی هستش، مهارت خوندن نموداره.
ما توی بازار علم‌های زیادی داریم، علم تکنیکال، فاندامنتال و حالا چیزهای دیگه که اومده، سنتیمنتال، نمیدونم اینها. ما داریم راجع به تکنیکال صحبت می‌کنیم که میخوام الان بهتون بگم چه چیزهایی رو توی خودش در بر داره. این آقایی که اینجا میبینید آقای داو هست که تحلیل تکنیکال رو برای ما اومد و بنیانگذاری کرد. آقای داو 3 تا نظریه داره که چندین نظریه‌های زیادی داره ولی 3 تاش بولد شده که راجع به این نظریات قطعاً دوستان میدونن و صحبت کرد. اولین نظریه آقای داو میگه چی؟ میگه تاریخ توی علم تکنیکال میگه تاریخ تکرار خواهد شد. یعنی چی؟ یعنی آقا سهم فولادی که میرفت میشد 600 تومن دوباره اومد رو 300 تومن، همینجوری بازی میکرد، میرفت رو 600 تومن دوباره میومد رو 300 تومن. اسم بازار ایران رو نیاریم مثلا، بریم کلا سراغ بازار خارجی. به نظر من بیت کوین آقا موقع شد 20000 تا، شد دوباره 3000 خوردی، رفت شد 60000 تا، دوباره برگشت شد 30000 تا. پس تاریخ تکرار میشه. اتریوم رفت شد 4000 تا، دوباره برگشت رو 2000 تا. پس تاریخ تکرار میشه. ما کلا با این نوسانات میخوایم پول در بیاریم، میخوایم کسب سود کنیم. دومین گزینه میگه توی حالتهای صعودی قیمت دوست داره که به درجات بالاتر برسه، صعود بیشتری داشته باشه، و توی حالت نزولی قیمت دوست داره که به کمترین مقدار خودش برسه. و گزینه 3 به ما میگه که بنیاد و تکنیکال با هم دیگه در هم آمیخته هستند، که دقیقاً این حرف خیلی قشنگه. ببینید به گفته آقای البروکس که بزرگترین معامله‌گر پرایس اکشن بنیانگذار این داستان هست، خیلی حرف قشنگی میزنه. میگه که شما، حالا شناسایی این مورد هم روی نمودار توی جلسات جلوتر بهتون میگم، میگه که شما توی نمودار وقتی داری نگاه میکنی توی سطوح مهم هست که یک سری از اتفاقات عجیب میفته. حالا این اتفاقات عجیب رو هم دیگه بررسی میکنیم. خب این اتفاقات عجیب روی سطوح مهم هستن که اتفاق میفته، که گزینه 3 رو برای ما توجیه میکنه. گزینه 3 رو بهتر بگم به ما ثابت میکنه. حالا اگر که بخوایم نگاه کنیم این 3 تا گزینه‌ای که من بهتون گفتم، اینا همون بنیاد و تکنیکال و تمام اینا با هم دیگه همریشه هستن و تمام این همریشگی اینها چی رو به ما میده؟ حرکات قیمت. و ما از این حرکات قیمت هست که خیلی چیزها رو متوجه میشیم. خب بریم سراغ اسلاید بعد. آقا این اسلاید خیلی جالبه. توجیه در تحلیل. خیلی از معامله‌گرا، تحلیلگرا، اساتید، نمیدونم همه اینا که خودمون که نشستیم پای سیستم داریم معامله میکنیم، به یه نکته بیاید دقت کنیم. آقا خیلی که تجربه فوق‌العاده‌ای توی بازار دارن میگن علم تکنیکال توجیه. منم رد نمی‌کنم، علم تکنیکال توجیه، ولی یه گزینه پشت خودش داره. حالا قبل از اینکه اون گزینه رو بهتون بگم داشتم میگفتم تمام این افراد چیکار میکنن؟ میان میگن که آقا نمودار فلان اتفاق براش میفته، با قاطعیت تمام فلان اتفاق براش میفته. خب فیل میشه و همچین اتفاقی نمیفته. بعد میگه خب آقای فلانی، خانم فلانی، چرا این اتفاق نیفتاد؟ میگه که ببین برای فلان دلیل، به خاطر که اینجا اینجوری شد، به خاطر که اونجوری شد، هر جوری شده انقدر خودشو میکوبه زمین
که شما رو توجیه کنه که آقا این مثلا بر اساس فلان دلیل همچین اتفاقی نیفتاده، این برگشته، خب این مثلا بالا نرفته، نزولی شده. یعنی هر کاری کنی این انقدر خودشو به در و دیوار میکوبه که بتونه برای شما یکی که نه هزاران توجیه بیاره که آقا این بر اساس فلان دلایل تارگت های منو نزده، اهداف منو نزده. من نمیگم که تکنیکال یه جورایی علم توجیه پذیر نیست، مثلا کلا نمیتونیم راجبش توجیه بیاریم، اما یه گزینه وجود داره این که ما توی بازار دنبال این هستیم. ببینید اینو بهتون میگم خیلی به روش فکر کنید. این جلسه اول جلسه فکره. هر چی نوشتید قبل از اینکه جلسه بعد رو ببینید یا باز اگه جلسات رو دیدید توی طول حالا هفته‌تون، توی طول معاملاتتون به تمام اینا فکر کنید. همیشه خیلی بهتون کمک میکنه. ما دنبال رسیدن به نظمیم، ما کاری نداریم، ما دنبال اینیم که برسیم به یک نظم واحد. ما باید بتونیم یک نظم رو توی تحلیلمون توی بازار پیدا کنیم که بر اساسش معامله کنیم و سود بگیریم. ما باید برسیم به نظم. خب حالا رسیدن به این نظمه چه میخواد؟ نمیدونم از طریق امواج الیوت باشه، چه از طریق گن باشه، چه از طریق پرایس اکشن باشه، چه از طریق هر اندیکاتور اسیلاتورا باشه، چه از طریق استراتژی، نمیدونم حالا استراتژی ها زیاده، استراتژی آقای ایکس، استراتژی خانم ایگرگ، استراتژی فلانی و فلان کس و تمام اینا، کاری نداریم. از هر طرفی که شما وارد بشی باید برسی به یک نظم، واحد. حالا یک سری از دوستان از طریق الیوت میرسن، یه سری از دوستان از طریق گن میرسن، یه سری از طریق پرایس میرسن، هر چیز، یه سری از طریق دوئلای خط روند میرسن. از هر سمتی که شما بیای نزدیک شی بالاخره ممکنه که شما به نظم برسی، از طریق الیوت برسی، نمیدونم، شما به اون نظم برسی. من این راه ها رو رفتم، اون راهی که به زبان خودم نزدیکتر بود، به قول برنامه نویسای کامپیوتر. حالا اگر که توی جلساتمون برنامه نویس کامپیوتر داشته باشیم که داره وایس ما رو گوش میکنه، میگه آقا موقع طراحی یه جوری طراحی کن وبسایتو که به زبان انسان نزدیک باشه، یا طراحی پلتفرم اپلیکیشن ها یا هر چیزی به زبان انسان نزدیک باشه. اصلا جنگ اینه که به زبان انسان نزدیک بشه اون مدل طراحی و کد نویسی. ما هم داریم همین رو میگیم من تمام اینا رو بررسی کردم، اونی که تونستم از طریقش به نظم برسم پرایس اکشن بود. پرایس اکشن تونست منو حداقل توجیه کنه که نظم داره، که خیلی جذابه و نظم داره. پس مهم نیست، دقت داشته باشید که شما از هر طریقی برید سعی کنید به اون نظم برسید. بریم سراغ صحبت بعد. خب پرایس اکشن بر اساس رفتار قیمت عبارت است از فرایند مشاهده ی حرکت قیمت به منظور چی؟ پیشبینی آینده قیمت. ما گفتیم تحلیل بخشیدن توی نگاه. چرا ایچیموکو استراتژیش با پرایس میشه ادغام کرد؟ چون اصلا ایچیموکو یعنی تعادل بخشیدن به نمودار در یک نگاه. خب فرایند مشاهده حرکت قیمت و پیشبینی آینده که چی کار میکنه؟ گفتیم این چی کار میکنه؟ این سرعت و عملکرد رو بالا میاره.
این خیلی مهمه. چرا؟ چون بعضیا سرعتشون میاد بالا ولی عملکرد افتضاح میشه، بس همون کمی و کیفیت. این سرعت و عملکرد رو از دیدگاه من میتونه بالا بیاره. خب شاخه ای از تجزیه و تحلیل تکنیکال می باشد که بیشتر تمرکز روی حرکات قیمت و تشکیل نمودار است. کم و بیش می توان از ابزارهای دیگر هم استفاده کرد. آره، جمله که خودم همیشه دارم تیکه کلامم، میگم اگه پرایس اکشن کار از فیبو استفاده کرد گناه کبیره نکرد. پرایس اکشن ولی 90%، دقت کنید 90% ما کاری به هیچ ابزاری نداریم. پرایس اکشن هر نوع حرکات قیمت را نشان میدهد و در هر تایم فریم قابل استفاده است. ببینید این در هر تایم فریمی خیلی جذابه. چرا؟ ببینید شما بر اساس هر استراتژی دیگه یا باید توی اون تایم فریم معامله کنی، تحلیل کنی و تمام، یا اینکه تو تایم فریم های پایین، تو هر تایم فریم تو همون تایم فریم میتونی تحلیل کنی. حالا باز میتونی تایم فریم ها پایین تر بری، کم میشه خودتو توجیه کنی. ولی پرایس ببین اصلا علم خورد کردن تایم فریم هاست. از این تایم فریم بر تایم فریم بالا، از تایم فریم پایین بالا بیا پایین، رو همون تایم فریم معامله کن، از پایین دیتا بگیر، از بالا دیتا بگیر و این نظم بهت میده. شاید خیلی با این گزینه مشکل دارن، میگن آقا ما نمیدونیم باید بر اساس چه تایم فریم معامله کنیم. تایم فریم بالا معامله کنیم، از بالا بیایم تایم فریم پایین، از پایین بریم تایم فریم بالا، یه جا بمونیم، کوتاه مدت معامله کنیم، اسکال کنیم، چی کار کنیم. این چیزیه که خیلی ها داخلش گیرن و خیلی جای صحبت داره. این نیست که من 2 کلمه راجع به این صحبت کنم و این سوال خیلی عجیب غریبی که برای عمده آدم ها پیش اومده، عمده تحلیلگر رو پیش اومده بتونه جواب داده بشه. خیلی صحبت داریم. ببینید یعنی تا آخرین جلسه که برسیم، اصلا یکی از نکات جذاب و مهممون همینه. تا آخرین جلسه که رفتیم رسیدیم، شما میتونی یه لیست بلند بالا برای خودت داشته باشه که اصلا هر کدومش استراتژی جابجایی توی تایم فریم هست. پس متوجه این ابزار، این موضوع باش. میدونید من پرایس اکشن رو چه شکلی میبینم یا چه جوری حالا معمولا مثال میزنم. بعضیا میان سر کلاس میشیرن میگن فلان اندیکاتور رو بهمون بگو، بذار مثلا 3 تا اندیکاتور بندازیم ازش خروجی بگیریم، بذار فلان کنیم، بذار اینجوری. 10 تا خط روند میکشن، 10 تا باکس میندازن، 10 تا چنگال، 20 تا اندیکاتور. بهشون همیشه میگم ببین اینجوری به نتیجه نمیرسی. میگه چرا؟ میگم شما وقتی میخوای از پله بیای پایین مثلا برات راحت تره یا از کوه بیای پایین؟ میگه خب پله. میگم خب آره، چرا؟ چون جمع و جوره. پله مشخصه، پاتو میذاری روش میای پایین، خیلی قشنگ و شیک و ترتمیز میتونی پاتو بذاری خیلی شیک بیای روی پله بیای پایین. ولی وقتی میخوای از کوه بیای پایین باید دنبال جاپا باشی، گیج میشی. انقدر باید دنبال جاپا باشی گیج میشی، حواست باید دیگه بیش از اندازه باشه و تمام این باک ها و مشکلات رو داره. پس میتونیم یه جورایی تشبیهش کنیم به پایین اومدن از پله و کوه. خب میخوایم بریم اسلاید بعد که من اسلاید بعد رو عاشقشم واقعا. اسلاید حقیقت بازار. حالا شاید خیلی از دوستان تعجب کنن که خب چرا حالا حقیقت بازار، همون بازیگران بازار کافی بود. حقیقت بازار اسمی است که خودم روش قرار دادم. بازیگران بازار اسم تیتروارانشه. چرا گذاشتیم حقیقت بازار؟ چون کسایی که دارن توی بازار معامله میکنن حرفه‌ای به بازار نگاه نمیکنن و تحقیق نمیکنن ببینن که آقا کجای دنیا وارد شدن،
کجای دنیا قرار دارن و دارن با چه آدمایی سر و کله میزنن. ما الان میخوایم اینا رو بشینیم با هم دیگه بررسی کنیم. اولین کسایی که توی بازار میتونم اسم ببرم که فعالیت‌های فوق‌العاده‌ای دارن، شرکت‌های معاملاتی با فرکانس بالا، های فرکانسی، شرکت‌های معاملاتی با فرکانس بالا هستن. یعنی چی؟ ببینید یک سری شرکت‌ها هستن که تحلیلگرهای خیلی زیادی رو دارن. همون بحثی بود گفتم شما هم رزومه خوبی داشته باشید استخدام میکنن یا هر چیز دیگه. اینها تحلیلگرهای خیلی خوبی رو از سراسر دنیا برای خودشون جمع میکنن و با پولهای فوق‌العاده کلان شروع میکنن به معامله کردن. حالا چه اتفاقی داره تو دل این شرکت‌های معاملاتی میفته؟ یه مثال براتون میزنم. شما فرض بگیرید که این شرکت 10 میلیون دلار پول داشته باشه. 10 میلیون اینجوری بنویسیم 10 میلیون دلار پول داشته باشه. خب حالا با این 10 میلیون دلار بیاد چیکار کنه؟ بیاد روزانه 10 میلیون معامله انجام بده. 10 میلیون معامله. اکثرا هم معامله به چه صورته؟ معامله اینه که توی 1 ثانیه انجام میشه. معاملهشون معمولا توی 1 ثانیه انجام میشه، یا $1 مثبت یا $1 منفی، یا $1 مثبت یا $1 منفی. خب مثلا شما فکر کنید توی 1 روز کاری روی این 10 میلیون دلار میان 10 میلیون معامله 1 ثانیه‌ای انجام میدن با حد سود و ضرر $1 مثبت یا $1 منفی. و تحلیلگرهای حرفه‌ای هستن، کسایی که فاندا و تکنیکال و تمام اینا رو بررسی میکنن، بعد یه سری حالا حرکت‌هایی میزنن و معامله انجام میدن. حالا ما نمیگیم 80%، نمیگیم 50%، نمیگیم 30%، میگیم آقا مثلا 20%. اگر که اینها فقط 20% معاملاتشون براینده مثبت داشته باشه، فقط 20% معاملاتشون براینده مثبت داشته باشه، یعنی چی؟ یعنی توی 1 روز این شرکت‌های معاملاتی با فرکانس بالا تونستن درآمدی بالغ بر 2 میلیون دلار به دست بیارن. از کجا؟ از پول کسایی که همینجوری بی کله سرشون رو میندازن پایین، میان توی بازار، نه تحقیق میکنن، نه معامله، نه تحلیلگری یاد میگیرن. یعنی هیچی، فقط فکر میکنن با 2 تا خط روند میتونن الان معامله انجام بدن، میان تو بازار و دیگه حالا یه جورایی خودشون رو جان مورفی فرض میکنن، میان توی بازار و اینجوری میشه دیگه. خب از توی جیب اونها میاد میره توی جیب شرکت‌های معاملاتی با فرکانس بالا. ببین چقدر جذابه. شما تحلیلگر داری 10 میلیون دلار گذاشتی، 10 میلیون معامله برات میزنن، روزی 2 میلیون دلار در میاد. خلاصه داریم با اینجور آدمای سر و کله میزنیم، پس باید حواسمون باشه. حالا اینا خوبن اینا بد نیستن، اینا خیلی گزینه خوبی ان اتفاقا. حالا جلوتر بهتون میگم چرا اینا خوبن. خب نهادها و مؤسسات مالی که صحبت کردیم، همون شرکت‌ها و بانک‌ها و دوتا یکیه. سرمایه‌داران بزرگ، قطعا این روزا آقای سمت چپی رو که میبینید، آقای ایلان ماسک، همه دیگه میشناسن، حسابی سر و صدا کرده، حسابی داره ملت رو بیچاره میکنه. خلاصه آقای ایلان ماسک و کناریش جورج سورس، این دوتا هستن. شاید خیلی از دوستان ندونن. ببینید یه جورایی مملکت به دست سرمایه‌داراست. مملکت کلن به دست سرمایه‌داراست. چرا؟ چون که اقتصاد پایه و بن هر مملکتی. یعنی شما
حالا پایه و بن اقتصاد چیه؟ کشاورزی. خب اینا همینجور دست به دست هم میدن میرن بالا. حالا ما کاری نداریم بخوایم حالا اقتصاد که الان بررسی کنیم. آقا سرمایه دارای بزرگ مملکت دستشونه، اصلا دولت از این سرمایه دارا وام میگیره که بتونه کارشو انجام بده. حالا این سرمایه دارا باید حواسمون باشه. آقا ایلان ماسک میاد مثلا میگه که من آقا شرکت تسلا بیت کوین میپذیره، بیت کوین از 20,000 تا میشه 64,000 تا. وقتی رفت اون بالا بعد سودای خودش رو گرفت یا هر چیز دیگه ای، اون موقع در میاد میگه چی؟ میگه بیت کوین هزینه استخراجش خیلی زیاده، به محیط زیست هم آسیب میزنه. حالا هزینه منظورم از هر بابتی آسیب میزنه و سود خودش رو دیگه کسب کرده از این بابت که بریزه بیاد حالا قیمت‌های پایین‌تر. پس دستکاری‌های انجام میدن این سرمایه‌دارای بزرگ توی بازار. حالا نمیدونم چرا آقای ایلان ماسک راجع به تولید پول فیات، همین دلار ریال هایی که حالا پول های فیزیکی که داره تولید میشه، تحقیق نکرده که چقدر به محیط زیست آسیب میزنه. اینو نمیدونم با وجود این همه پیشرفت و عجیب غریب بودنش. خب آقای جورج سورس یکی از سرمایه دارای اروپا بود که با دولت یه سری درخواست‌ها از دولت انگلیس داشت که دولت انگلیس این درخواست‌ها رو براش عملی نکرد و یه خورده با هم دیگه با دولت انگلیس لج افتادن. اومد چیکار کرد؟ آقای جورج سورس فقط برای اینکه حال دولت رو بگیره، فقط برای همین 10 میلیارد پوند، آقای جورج سورس 10 میلیارد پوند رو اومد ریخت توی بازار با قیمتی کمتر از همون ارز دولتی، با قیمتی کمتر از اون حدی که بود. چه اتفاقی افتاد؟ نقدینگی رفت بالا به شدت، عرضه فوق‌العاده بالا گرفت و به طوری اقتصاد رو منفجر کرد که اون روز به اسم چهارشنبه سیاه توی تاریخ ثبت شده. خب پس ببینید همین آقایی که اینجا میبینید خیلی راحت اینجا نشسته داره میخنده و دستش توی موهاشه، این تونست که با 10 میلیارد پوند اقتصاد انگلیس رو منفجر کنه. پس سرمایه‌دارای بزرگم افرادی هستن که ما همچنان باز باهاشون سر و کله میزنیم. رهبران دنیا از اینجا دیگه میشناسید، آقای پوتین رهبر روسیه، آقای کیم جونگ اون رهبر کره شمالی و آقای ترامپ که رئیس جمهور آمریکا بود. حالا آقای بایدن اومده الان جای آقای ترامپ. اینها میتونن دستکاری‌های انجام بدن. مثلا یه موضوعی که وجود داره راجع به آقا طلا وقتی که هرج و مرج به وجود بیاد توی خاورمیانه یا هر جایی که ناامنی به وجود بیاد، هرج و مرج به وجود بیاد، طلا قیمتش میره بالا. چرا؟ چون سرمایه قابل حمله. مردم دلارا رو میفروشن تبدیل میکنن به طلا و دلار عرضه میگیره، طلا میره بالا. و وقتی تشنجی وجود نداشته باشه، دلارها ذره ذره دوباره تبدیل به طلا، طلاها دوباره ذره ذره تبدیل به دلار میشه. حالا اگه دقت کنید موقعی که آقای بایدن و ترامپ اومده بودن داشتن راجع به مناظرات صحبت میکردن یا هر اتفاقی که میافتاد، فرضاً سردار سلیمانی ترور میشد، دلار اصلا قیمتو ترکوند رفت بالا. چرا؟ چون تشنج به وجود اومد. هر موقع مثلا آقای بایدن میومد صحبت میکرد میگفت من حالا اینجور سازگاری دارم اونجور سازگاری دارم با دولت‌های دیگه، تشنج ایجاد نمی‌کنم فلان، دوباره دلار میرفت بالا و طلا به سمت پایین حرکت میکرد. پس هر چی تشنج به وجود می اومد که خدا رو شکر آقای ترامپ منبع ایجاد تشنج بود، طلا به سمت بالا میرفت، دلار می اومد پایین. و هر موقعی که بایدن می اومد یه حرفی میزد که حالا متعادل بود، تنش‌ها رو کم میکرد،
طلا می اومد پایین و دلار میرفت بالا. پس یا حتی تشنجات توی خاورمیانه که میتونه قیمت نفت و فرزند ببره بالا، یا از جمله این چیزها. پس رهبران دنیا هستن که به شدت میتونن بازار رو دستکاری کنن، به شدت میتونن بازار رو دستکاری کنن. مالکان پلتفرم های معاملاتی، حالا کارگزاری ها، بروکر ها، صرافی ها، مالکان این پلتفرم ها، مالکان پلتفرم ها میتونن دستکاری ایجاد کنن توی بازار. مثلا این آقایی که میبینید، آقای سیزی، مسئول صرافی بین المللی و پر از پول بایننس، به گفته خودش خونش رو فروخته، بیت کوین خریده و الان یکی از ثروتمندای دنیاست. این آقای سیزی خیلی جالبه. حالا اگه بخوایم مثلا بررسی کنیم، اینها مثلا میان دستکاری میکنن. میان چیکار میکنن؟ مثلا یه سهمی داره اینجوری روند خودش رو میبره به سمت بالا، یک نماد، یه لحظه شما میبینی یه شادو اینجوری زد و دوباره اومد از اینجا شروع کرد حرکت. خب حالا چه اتفاقی میفته؟ این مثلا مثل اتریوم از مثلا 2000 تا اضافه شادو زد رو 700 تا. خب این چه اتفاقی میفته؟ این تمام کسایی که اینجا خرید کردن، حالا به صورت فیوچرز یا حد ضرر اینجا کاشتن، براشون این سایه بزنه. حالا حد ضرر هم داستان مفصل داره، برای همین بهتون میگیم حد ضرر نکارید و به دنبال تثبیت باشید و حالا بهتون اینا رو جلوتر میگم. ببینید میخوایم بگیم چجوری میتونیم با اینا سر کله بزنیم. ما این شادو رو یه لحظه میکشه، بعد چی میشه؟ 200 مثلا میلیون دلار، الان همین دیروز 240 میلیون دلار لیکوید شده توی همین شادوهایی که اتفاق افتاده، یا بازار که دستکاری میکنن خیلی عرضه و تقاضا نگیره. خب یه مثال فکر میکنم اینجا براتون آماده کرده بودم. آره ببینید اینا الان اومدن دوباره تصحیحش کردن توی فرزند تریدینگ ویو اینا، ولی خب شما دقت داشته باشید، اتریوم از اینجا از 1700 دلار یه شادو اومده زده به کجا؟ ببینید چه اتفاقی افتاده، چه شادوی عجیب غریبی. خب این نشون دهنده یک دستکاری، یعنی این نشون دهنده حالت طبیعی بازار قاعدتاً نیست. کسی که اینجا اتریوم 1700 دلارش رو نمیاد 700 دلار بفروشه، یا حالا کمتر. این شادویی که اینجاست خیلی پایین تره، نمیاد اینقدر بفروشه. پس اینها حاکی از دستکاری ها توی بازار. و گزینه آخر ما تریدرها که 3% از بازار رو توی دستای خودمون داریم و هیچ گونه دستکاری نمیتونیم انجام بدیم. پس باید چی کار کنیم؟ ما تریدرها باید موج سوار باشیم. ما توانایی دستکاری بازار رو نداریم، پس باید موج سواری کنیم. یعنی چی؟ همون بحثی بود گفتم اتفاقات مهم توی سطوح مهم میفتن. خب چی کار کنیم؟ آقا تشنج تو خاورمیانه به وجود میاد و نمودار ممکنه حتی توی سطح‌های خاصی باشه. چی کار کنیم؟ تشنج اینجا به وجود میاد. معمولا وقتی نمودار رو نگاه میکنید تشنج اینجا برات به وجود میاد. خب بر اساسش معامله کن. دیگه نمیدونم آقای فرزند ایلان میاد راجع به دوج کوین صحبت میکنه که هیچ بنیادی نداره، یه مقدار کم اینجا خرید کن. به این چی میگن؟ به این میگن موج سواری. شما داری موج سواری انجام میدید. این موج سواری روش
فوق‌العاده موج سواری رو میخوایم اینجا با هم دیگه یاد بگیریم. خب پس به صورت خلاصه میتونیم بگیم برای موج سواری کردن باید به عرضه و تقاضا دقت کنیم که حالا رنگاش هم متاسفانه برعکس، عذرخواهی میکنم کشیدم، عرضه قرمز، تقاضا سبزه. چرا؟ چون تقاضا یعنی درخواست، عرضه یعنی اون درخواست ما از حالا اون شرکت ها و سهام و نمادا و اینا، عرضه یعنی عرضه کردن و فروش. پس تقاضا باید اینجا سبز باشه، متاسفانه اینو حالا باید اصلاح کنیم، و عرضه قرمز. ما از نواحی عرضه و تقاضا جاهایی که داره اتفاقاتی میفته که داره تقاضا رخ میده خرید، اون جایی که داره عرضه رخ میده، اون جایی که داره عرضه رخ میده فروش. پس باید این نواحی عرضه و تقاضا، ببینید اصلا یکی از اصول پرایس اکشن کلاسیکه، میگه ما فقط با عرضه و تقاضا کار داریم. خب اصلا اصول اصلی پرایس اکشن میگه ما با عرضه و تقاضا کار داریم، حالا چند تا ناحیه رو مشخص کن، بر اساسشون معامله کن. همین خلاصه. خب باید 4 تا بخونی ببینی کجا داره عرضه اتفاق میفته، کجا داره تقاضا اتفاق میفته، کجا تقاضا بالاست، اینجا وارد شید. حالا یه نتیجه کلی بگیریم. پس پرایس اکشن یعنی هنر و مهارت چارتخوانی. چرا میگیم هنر؟ ببینید یه داستان براتون تعریف کنم، الان به خودتون نگین چقدر داستان تعریف میکنم، مطمئنم اینا قطعا براتون جذاب خواهد بود. یه خانومی توی تلویزیون داشت صحبت میکرد راجع به گویندگی، خیلی حرف قشنگی زد. گفت که گویندگی هنر نیست اما میتونه هنر باشه. گفت چرا که هر کسی یک صدایی به طور مادرزاد داشته باشه، حالا با یک سری از تقویت ها میتونه یا یک سری از حالت ها میتونه اون گویندگی رو انجام بده. اما خارج از صدا یک گوینده دارای تبحر، یک گوینده قدرتمند باید چی داشته باشه؟ باید دست کم به یکی از زبانهای خارجی دنیا مسلط باشه. دیگه باید چی داشته باشه؟ باید لهجه ها و گویش های متفاوت رو بلد باشه. پس اون گوینده ای که صدا داره انواع لهجه ها و گویش ها رو بلد و حداقل یک زبون خارجی به یکی از زبون خارجی دنیا کاملا مسلطه، ما به اون میگیم هنرمند. پس توی پرایس اکشن ما میخوایم این هنر رو به دست بیاریم، این هنر معامله گری رو به دست بیاریم. خوندن چارت واقعا از دیدگاه من یک هنره. شما وقتی چارت رو میخونید و دیدگاه خودتو داری یک معامله باز میکنی، انگار این هست که یک بچه متولد شده و شما دارید اینو پرورش میدید. واقعا میگم اگر که حرفه‌ای به بازار نگاه کنید، خیلی احساسات بازار، رفتارهای نمودار، تمام اینها براتون حس ایجاد میکنه و این یک هنره. امیدوارم که این جلسه براتون کاربردی، مفید و عالی باشه. انشاءالله تا آخرین جلسه کلاس با هم دیگه به نتایج فوق‌العاده مطلوبی میرسیم. با هم دیگه حدود 20 ساعت مفید کلاس داریم و همچنین جلسات رفع اشکال و آزمون هایی که براتون قرار خواهم داد. تمام اینها رو پیش میریم و انشاءالله که بتونید خیلی از مشکلاتی که تا الان وجود داشته رو از طریق پرایس اکشن حل کنید. موفق و پیروز باشید.